سلام، به اپیزود 16 از سفر خودسازی خوش اومدی. اینجا با هم قراره یک قدم دیگه به سمت خود واقعیمون برداریم. این پادکست توسط تیم تولید محتوای فراز اسکیلز تهیه آماده شده. پس آروم بشین، یک نفس عمیق بکش و اجازه بده این چند دقیقه فقط برای خودت باشه. توی این اپیزود قراره درباره هویت جعلی صحبت کنیم. همون نقابی که خیلی وقتا بی صدا ولی عمیق روی چهره واقعیمون میشینه. همونی که گاهی ما رو از خودمون دور میکنه و حالا وقتشه با هم بدون قضاوت آروم و قدم به قدم بشناسیمش. گاهی پیش میاد حس کنیم تو موقعیت‌های مختلف آدم‌های مختلفی میشیم. تو محل کار جدی و رسمی هستیم، کنار دوستان شوخ طبع و سرحال، و وقتی تنها میشیم شاید تبدیل بشیم به نسخه‌ای که هیچ کس نمیبینه. خیلی از ما این تجربه رو داشتیم و شاید هنوز هم داریم. توی دنیای امروز انگار همیشه مجبوریم یک جور خاص ظاهر بشیم. انگار باید یک چهره قابل قبول داشته باشیم، یک تصویر درست، یک رفتار حساب شده. کم کم یاد میگیریم برای اینکه قضاوت نشیم یا از جمع عقب نمونیم بخش‌هایی از خودمون رو پنهون کنیم. این همون چیزیه که روانشناسا بهش میگن نقاب یا چهره اجتماعی. چیز عجیبی هم نیست، همه ما یه جایی از این نقاب‌ها استفاده میکنیم، اما خطر از جایی شروع میشه که انقدر بهش عادت میکنیم که یادمون میره پشتش چه کسی هستیم. نقابی که میزنیم همون چهره‌ایه که برای جامعه میسازیم، چهره‌ای که کمکمون میکنه تو نقش‌های مختلف زندگی بهتر عمل کنیم. مثلا نقش کارمند مسئولیت پذیر، والد دلسوز، دوست قابل اعتماد. اینجور نقاب‌ها به ما کمک میکنن با دنیای بیرون هماهنگ باشیم و زندگی رو راحت‌تر پیش ببریم. ولی گاهی ما فقط به این نقاب‌ها تکیه میکنیم و فراموش میکنیم که این ظاهر تمام ما نیست. از یه جایی به بعد این نقاب‌ها شروع میکنن ما رو محدود کردن. ریشه این نقاب‌ها هم معمولاً برمیگرده به کودکی. همون وقتی که شنیدیم بچه خوب که گریه نمیکنه، داد نزن، ساکت باش، این کارو بکن تا دوستت داشته باشن. از همون موقع یاد گرفتیم برای اینکه دوست داشتنی باشیم باید قسمت‌هایی از احساساتمون رو قایم کنیم. کم کم این بخش‌های سرکوب شده به قول روانشناسا میرن توی سایه. این روند تو بزرگسالی هم ادامه پیدا میکنه. یاد میگیریم برای اینکه قضاوت نشیم، برای اینکه تنها نمونیم، همرنگ جماعت بشیم. خیلی وقتا خودمون رو پشت لبخند، پشت سکوت یا پشت رفتارهایی پنهون میکنیم که از درون واقعاً احساسشون نمی کنیم، چون فکر میکنیم اگر خود واقعیمون رو نشون بدیم ممکنه پذیرفته نشیم. این نقاب‌ها شکل‌های مختلفی دارن. بعضیا همیشه میخوان همه رو راضی نگه دارن و خودشون رو فراموش میکنن. بعضیا میخوان همیشه بی‌نقص باشن و هر اشتباه کوچیکی براشون حکم فاجعه رو داره. بعضیا پشت شوخی‌ها پنهون میشن و نمیذارن کسی ناراحتی واقعیشون رو ببینه. بعضی‌ها هم خودشون رو قربانی نشون میدن تا مسئولیت‌ها رو از خودشون دور کنن. اینها همه فقط تلاش‌هایی هستن برای محافظت از خودمون. نقاب‌ها دشمن ما نیستن. ما فقط زیادی بهشون چسبیدیم و فکر کردیم خود واقعیمون نیستیم. ولی واقعیت اینه که وقتی مدت زیادی پشت نقاب‌ها بمونیم کم کم از خودمون دور میشیم. احساس میکنیم خسته ایم، انگار با خودمون صادق نیستیم. روابط عمیق برامون سخت میشه چون دیگران فقط نقاب ما رو میبینن، نه آدم واقعی پشتشو. اینجا جاییه که اضطراب و پوچی میتونه وارد زندگیمون بشه و ما رو به سمت
افسردگی ببره، فقط چون انقدر نقش بازی کردیم که خود واقعیمون رو فراموش کردیم. اتفاقا اینجا لازمه یک نکته مهم رو بگیم. نقاب زدن یا نقش بازی کردن با بیماری‌های جدی مثل اختلال هویت تجزیه‌ای کاملا فرق داره. اون یک بیماری سنگینه که معمولا ریشه در آسیب‌های خیلی شدید دوران کودکی داره. ولی چیزی که ما دربارش حرف میزنیم رفتارهای طبیعی و روزمره‌ایه که همه ما تجربهش میکنیم. حالا سوال مهم اینه چطور میتونیم کم کم به خود واقعیمون نزدیکتر بشیم؟ این مسیر قرار نیست یک شب طی بشه، ولی با قدم‌های کوچک شروع میشه. اول از همه باید با خودمون خلوت کنیم، یک فضای امن بسازیم که بدون سانسور از خودمون بپرسیم واقعا چی دوست داریم، کنار چه آدمایی حالمون بهتره، چی واقعا خوشحالمون میکنه. این سوال‌ها ساده‌ان اما جواب‌هاشون میتونه خیلی چیزها رو روشن کنه. بعد کم کم متوجه میشیم چه وقت‌هایی نقاب میزنیم، چه وقت‌هایی میگیم خوبم در حالی که نیستیم، چه وقت‌هایی لبخند میزنیم چون فکر میکنیم باید بزنیم. کشف کردن این لحظه‌ها اولین قدم برای برگشتن به صداقت با خودمونه. داشتن یک آدم امن هم خیلی کمک میکنه، کسی که کنار اون لازم نیست نقش بازی کنیم. اگر همچین کسی رو نداریم میتونیم یاد بگیریم خودمون برای خودمون آدم امنی باشیم. بعد باید کم کم صداقت رو تمرین کنیم، نه با فریاد زدن حقیقت، بلکه با گفتن جمله‌های کوچیکی مثل خوب نیستم، امروز انرژی ندارم، نیاز دارم تنها باشم. همین صداقت‌های کوچیک قدم‌های بزرگی هستند و در نهایت باید با خودمون مهربون باشیم. اگر سالها نقاب زدیم، اگر خودمون رو پنهون کردیم، اشکالی نداره. اون موقع فقط همون قدر بلد بودیم، الان داریم یاد میگیریم. اما سخت‌ترین بخش این سفر پذیرش اینه که قرار نیست همه ما رو دوست داشته باشن. وقتی خود واقعیمون رو نشون میدیم بعضیا ممکنه کنارمون بمونن و بعضیا هم برن. این طبیعیه. ارزش ما به تایید دیگران نیست، مهم اینه که خودمون رو ببینیم، بشنویم و بفهمیم. زندگی وقتی واقعی تر و سبکتر میشه که نقاب هامون رو آگاهانه برداریم. قرار نیست نابودشون کنیم، فقط باید یاد بگیریم چه وقتایی ازشون استفاده کنیم و چه وقتایی خود واقعیمون باشیم. قبول کردن ترس ها، زخم ها و تاریکی هامون شروع شفا و رشد واقعیه. همیشه گفتن نور زمانی معنی پیدا میکنه که تاریکی رو دیده باشیم. پس ازت میخوام همین امروز، همین بعد از پایان این اپیزود یک قدم کوچیک برداری، هر چقدر ساده، فقط یک قدم برای نزدیکتر شدن به خود واقعیت. این شجاعانه ترین کاریه که میتونی برای خودت انجام بدی، چون زندگی واقعی، زنده و آزاد همونجاست، پشت نقاب ها. ممنون که تا آخر این اپیزود کنار من بودی. اگر این حرفا برات مفید بود خوشحال میشیم بقیه اپیزودهای سفر خودسازی رو هم گوش بدی. دنیای زیبایی اون طرف منتظرته. تا اپیزود بعد مراقب خودت باش.